شب چو در بستم و مست از می نابش کردم، ماه اگر حلقه به در کوفت جوابش کردم. دیدی آن که خطا دشمن جان بود مرا، گرچه عمری به خطا دوست خطابش کردم. منزل مردم بیگانه چو شد خانه چشم، آنقدر گریه نمودم که خرابش کردم. شرح داغ دل پروانه چو گفتم با شمع، آتشی در دلش افکندم و آبش کردم. غرق خون بود و نمی مرد ز حسرت فرهاد، خواندم افسانه شیرین و به خوابش کردم. دل که خونابه غم بود و جگر گوشه درد، بر سر آتش جور تو کبابش کردم. زندگی کردن من مردن تدریجی بود، آنچه جان کند تنم عمر حسابش کردم. من هدیه رحیمی پردنجانی، شعر از فرخی یزدی.